به نام آفریننده خلاق. سلام، من محمد مهدی ابوترابی هستم از جمهوری اسلامی ایران. سالهاست در زمینه شبیه سازی سه‌بعدی فعالیت دارم و چند سالی هست که در حال یادگیری و آموزش نرم افزار سابستنس دیزاینر هستم. برای بررسی بیشتر کارهام میتونید به آدرس hemase.artstation.com مراجعه کنید و برخی از نمونه کارهای گذشته من رو هم مشاهده کنید. در این آموزش قصد دارم تا روش ساخت متریال زره چرمی رو به شما آموزش بدم. روش کار به این شکل است که ابتدا تعدادی تصویر مرجع انتخاب میکنم و بدون استفاده از هر گونه مپ خارجی تمام جزئیات مورد نیاز رو در نرم افزار سابستنس دیزاینر میسازم. شناخت اولیه از نرم افزار سابستنس دیزاینر از پیش نیازهای این آموزش است. امیدوارم پس از اتمام این آموزش با نحوه ساخت متریال های پیچیده‌ای شبیه به این آشنا شده باشید و تکنیک های جدیدتری برای رسیدن به هدف یاد گرفته باشید. با من همراه باشید.